در باز دایی صادقه باید دایی در باز اما حسن دای مسیبه نه امنان فنو دیگه دای مسیبه اما آقا امرو درش سر بالا یاسینو یاسین فرزند تو بابا همون هم سیدینا همه کار باید بخورش داشت یا با داری افتادی داری پشت کن
ارتباط جامو بعد چی؟ اینا تو سدی کلاجه و دیگه هم تو بهتر اینجا به جارو دورم به خاطر همین لازم یه کور نکنه بیمارده بشه کور کنه قبول اما چرا دعوه میشید چه ساله نرده کجا؟ آهه بوده غنی هایده اگه اومدی از کاجی بیا منه آقا یه دست نظری تو اون بیار سو بیار همه معشوری رو سو معصومین از خود پیغمبر و فاطمه زهرا سلام الله علیها امیر المؤمنین الی امام حسن عسکری همه به شهادت رسیدن. بعضی را زهر خورانیدن مسمومانه به شهادت رسیدن و بعضی هم مثل امام حسین با شمشیر و با تیغ بیدری خون مبارکشان به زمین ریخته شده است. پس همه ائمه اطهار و خود پیغمبر اکرم به شهادت رسید. پیغمبر اکرم خودش می‌فرماید در قلعه خیبر زن یهودیه‌ای گوشت گوسفند را زهرآلود کرده به خورد پیغمبر اکرم داد. لقمه اول را حضرت میل کرد، لقمه دوم گوشت به صدا در آمد یا رسول الله من زهر آلودم. رسول خدا لحظات آخر فرموده است همون لقمه زهراگین قلعه خیبر کمر مرا شکست و مرا به شهادت رسانیده است. فاطمه زهرا را هم اونقدر ضربه زدن و در بین در و دیوار قرارش دادن به شهادت رسیده. امام حسن مجتبی هم که همه میدانند به وسیله انواع معاویه زنش
شعبه مسمات به اسما او را زهر داده مسمومانه از این جهان به شهادت رفت. امام حسین هم که خب واقعه کربلا شهره جهانی دارد، تاریخ ورقش را در باره واقعه کربلا پر کرده. پس روز عاشورا، شب عاشورا در تمام کتاب‌های شیعه و سنی آمده. حتی شاید سنیان خیلی بیشتر دقت کردن واقعه کربلا را، به احادیث بیشتر نوشتن. شیعیان از سنی ها یک مقدار کمتر نوشتن، را خیلی بیشتر، چون دقت بیشتر کردن درباره واقعه کربلا. همه امام حسین رو دوست داشتن. ملائکه ها به قدر امام حسین رو دوست داشتن که در واقعه کربلا وقتی اون منظر رو میدیدن همه گریه میکردن، آرزو میکردن بیان به زمین به حمایت ابی عبدالله، اما نشد و نمیتوانستن. خداوند متعال به قدر امام حسین رو دوست می‌داشت، پیغمبر فرموده است خدا دوست دارد تو را شهید ببیند. این جمله را اصلا هیچ کس نمیتواند بفهمد که این شهادت یعنی چه. چرا پیغمبر چنین فرموده است؟ حضرت سید الشهدا آرزو می کرد به اون نهایت نیتش برسد که رسید. در شب عاشورا حضرت سید الشهدا یاران خودش رو جمع کرده. خب یاران ابی عبدالله در شب عاشورا خیلی زیاد بودن، چون از مکه رفته حرکت کرد تا به زمین کربلا برسد. هر منزلی که فرود می آمدن پیاده روی بود. هر منزلی که فرود می آمدن در اون نزدیکی اگر شهر بود شهری ها، اگر روستا بود روستایی ها می آمدن خدمت امام حسین استفسار می کردن. وقتی حقیقت رو می فهمیدن یک عده به اردوی امام حسین ملحق می شدن که بیان به زمین کربلا. اما در هر منزلی حضرت سید شهدا خطبه می خواند و برایشان تشریح می کرد که این مسافرت ما غیر از مسافرت دیگر است که ما می رفتیم و جنگ می کردیم و فاتح می شدیم و غنیمتی به دست می آمد. این مسافرت شهادت است. بعضی وقتی این جمله رو می شنیدن یک برمیگشتن تا رسیدن زمین کربلا یک عده باقی موندن. اما شب عاشورا حضرت سید شهدا می‌بیند یک عده بسیاری هستند، اما خود امام میفهمد، با نیروی امامت میداند اینها برای چی آمدند. تختی زد، روی تخت برای خطبه خود فرموده است یاران من، ای اون کسانی که در پیرامون من گرد آمدید، شب عاشوراست. عاشورا یعنی 10 محرم، یعنی شب 10 محرم. فردا روز 10 روز شهادته. اون کسانی که در پیرامون من هستن همه به شهادت میرسن، حتی خودم، حتی ابن 6 ماهم. با بیموندگان
به اسارت می روند، کسی باقی نمی ماند. اون کسانی که مایلند بمانند، اون کسانی که مایل نیستند و دوست ندارند به شهادت برسند بروند. الان شب تاریک، خجالت هم نکشید، من سرم رو به زیر می اندازم، شما بروید. حضرت سید شهدا سر را به زیر انداختم، یک یک، دو تا، پنج تا از کنار حضرت سید شهدا در اون تاریکی خارج شدند و رفتند. حضرت سکینه یه وقت نگاه میکند میبیند این همه جمعیت همه رفتن، خلیلی باقی موندن. اینه که میگم خلیلی باقی موندن خیلی کمتر از 72 نفر. این 72 نفر روز عاشورا از جای دیگر آمدن به اردوی امام حسین ملحق شدن، رفتن شهید شدن و در صف شهدا نامشون ثبت شد. اما شب عاشورا همه رفتن، فقط یک عده‌ای از بنی هاشم و فرزندان عقیل و فرزندان ابی عبدالله خودش و پسران حضرت زینب باقی موندند. شاید در اینجا میتوان گفت 30 نفر بیشتر نبودند، بقیه رفتند. حضرت سید شهدا تختی زد، روی تخت قرار گرفت، خطبه خواند، فرموده است دنیا پرستان رفتند، اونهایی که مال و منال میخواستند رفتند، جهنمیان رفتند، بهشتی ها باقی موندند. فرموده است یاران من خیلی پاک و پاکتر از همه، خونشون پاک، گوشتشون پاک، پوستشون پاک، نیتشون پاک، باقی موندن. یاران من از همه یاران بالاتر و بالاترن. رو کرد به فرزندان عقیل، فرموده است ای فرزندان عقیل، شما را همون شهادت مسلم بس، شما هم اگر میل ندارید بروید. حضرت سید شهدا این جمله رو گفت و نماز گریه کردن. حضرت سید شهدا در همین مسیری که از مسجد کربلای آبی آمد، در یکی از منزل‌ها سهیل خودش نامی بود، ریاست مدینه رو یه عهده داشت. آقا اینو نیده و بستی؟ آقای حسن آقا اونم چایی ندادی مگه؟ چایی بخواه چایی حاضره بیام چایی نصرت اون دمایی اگر
یکی خونه خانم دو سه بدیم برمش بجان بیمن تو با هم بریم من میکنم همین چیزن بخواهی برو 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 دیگه آقا خوب نیست داخلی مرد سیر بابا مرد بابا حاضر نمیم همه بوده اشاره نکنه no.
که دیشب تو اون آقای دیدی اینو بیاری؟ بیاریم اینجا یا دوباره میری همونتون میگیم میاریم میگه توش این وقت تعدادتون آیسته زیادتره این تعداد زیادتر یکم باید اونجا برو عقب تر آقا جون نابونی جان اینو سه نه نه خدا فسا بکن اما ولی کیسا واسه نزدیک فقط هم سیزن و زن فقط هم درد کنه پلی زن به قربان تو گردم من یا عبدالله قربانه که من اشکی روان دارم که من اشکی روان دارم روی روان داری یا تا من روان دارم یا عبدالله یا تا من روان دارد چرا مادر اصغر چرا مادر علی اصغر گلوی خون فشان داری چرا مادر علی اصغر گلوی خون فشان داری چرا چشمان بارا و تبسم بر دهان داری چرا مادر علی اصغر گلوی خون فشان
بر گلوی خون داری یا عبدالله بیا واقعا جوان لاغر یا عبدالله بیا تا خون زهال رومت بدی جگای شویم بیا تا خون زهال رومت بدی جگان شویم که من اشک روان دارم که من اشکی روان دارم روی ارغوان داری بیا تا بندگان داغت گشایم ای علی اصغر که از رفتن ای مادر لبها یک بوسم یا عبدالله انشاءالله همچه روزی در سرماسرای آقا ابو عبدالله حسین اینو بزنیم عزیز من بیا تا کن که لبها یکو بوسم بگویم بر ای مادر که خوش دیده لبان داری بیا تا جسم پر خونت بیا تا جسم پر خونت به خوابانم به گهواره که تو اندر گلو تیره جفای ملکدان داری چرا مادر اصغر خون کشان داری چرا مادر علی آخر ترحم کرد نکرد آخر بر احوال پریشانت تو ای مادر کجا تابه چنین درد گران داری یا عبدالله نکیری دارم و آبی کریزم در دهان تو نکیری دارم و آبی کریزم در دهان تو بمیرم من در این صحرا که این سنی زبان داری در این صحرا یا عبدالله ترحم کرد نکرد آخر ترحم کرد نکرد آخر بر احوال پریشانت تو ای مادر کجا تابه چنین درد گران داری نشیری دارم و آبی نشیری دارم و آبی کریزم در دهان تو بمیرم من در این صحرا بمیرم من در این صحرا که این سنی زبان داری چرا مادر آهنگ جان جواب بهر خدا رحمی برین شیرین دوانم دشمن فراوان ای خسرو خوبان جانا مکن قدر تو منم کنایی روز جدایی
جانا مکن قدر تو آشنایی روز جدایی ما را ببر همراه دارا گردیم قربان نجان جانان ای خسروی بهر خدا رحمی بری شیری جوانان دشمن کاروان نه خسروی امروز بود عاشورا امروز بود عاشورا گردید جهان طوفانی امروز بود عاشورا امروز بود عاشورا گردید جهان طوفانی جواب امروز بود عاشورا امروز بود عاشورا گردید جهان طوفانی جواب امروز بود عاشورا امروز بود عاشورا گردید جهان طوفانی امروز بخون میغلطد امروز بخون میغلطد از زیر جفا سلطانی امروز سلام عاشورا امروز بود عاشورا گردید جهان طوفانی
امروز بود عاشورا امروز بود عاشورا گردید جان طوفانی امروز بود عاشورا امروز بود عاشورا گردید جان طوفان عزای امروز طوفان عزای امروز از کربلا می آید طوفان عزای امروز طوفان عزای امروز از کربلا می آید گردید جهان طوفانی زینت حرم با طفلان زینت حرم با طفلان یارد که عزایی دارد زینت حرم با طفلان زینت حرم با طفلان
اله ای خون جگر من اله از می سفر